بله روز قنوع، بله ظاهرا معنایش خوشحالی باشه، حالا من درست نمیدارم. و یوم عرض القدره، روز ظاهر شدن قدرت. و یوم الصفح، روز بخشیده شدن. و یوم فرح الشیعه، روز خوشحالی شیعیان. و یوم التوبه و یوم الانابه و یوم الزکات العظمی، روز پاک شدن که این پاک شدن خیلی عظیمه. یوم الفطر الثانی، روز بله عید فطر دوم. و یوم سیل النغاب و یوم تجرع الریق و یوم الرضا و یوم عید اهل البیت الی آخره. 72 نام در این روایت شریفه امیر المؤمنین علیه السلام برای این روز مبارک و این روز عظیم ذکر میکنند. الحمد لله رب العالمین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف.